اووردرایو یکی از مشهورترین و معمولترین افکتاییه که گیتاریست‌ها از اون استفاده میکنن و برندهای متفاوتی داره، تون‌ها و صداهای متفاوتی داره و به تبع قیمت متنوعی هم داره که معمولاً از $20 یا حتی زیر $20 شروع میشه تا میرسه به قیمت‌های مثل $2000، $3000 یا حتی $4000. البته هدف من از تولید و انتشار این ویدیو این نیست که در مورد این پدال ها صحبت بکنم یا بخوام اونا رو بررسی بکنم، بلکه صرفا میخوام تجربه خودم رو از استفاده از پدال اووردرایو و اینکه چطور میشه از یه پدال اووردرایو یه صدای گرم و پری رو برای سبکی مثل بلوز گرفت صحبت بکنم. من وحید هستم از گروه دباکس. منم مثل خیلی از شما توانایی و بودجه خرید لوازم موسیقی خیلی گرون قیمت رو ندارم و پدال اووردرایوی که خریدم یه پدال ارزون قیمت هست. یه پدال اووردرایو کلاسیک یا وینتج از شرکت نیو اکس چین هست که اسمش هست OD3 و همونجور که از قیافه و رنگش پیداست یه کپی از پدال مشهور تیوب اسکریمر شرکت آیبانس هست که الان در حال حاضر شاید توی بازار قیمتش به $1000 هم برسه، ولی من این پدالو حوالی $30 خریدم. پدال خیلی خوبی هست، برخلاف قیمتش صدای گرم خیلی خوبی داره و یه نکته خیلی خیلی مهمی که در مورد این پدال هست و من خیلی دوستش دارم اینه که برد خیلی ساکتی داره، یعنی نویز خیلی کمی تولید میکنه. همونجور که میدونید افکت های دیستورشن و اووردرایو خصوصا وقتی که میزان درایوشون رو زیاد میکنیم ایجاد نویز میکنن توی صدای گیتار ما، ولی این پدال این خصوصیت رو داره که خیلی برد ساکتی داره و به قول یکی از دوستا میگه که پدال سر به زیریه و خیلی صدای نویز کمی داره. همونطوری که میبینید امپ من هم چندان آمپلیفایر گرون قیمتی نیست و یه امپ مدلینگ به اسم واکس VT80 پلاس 80 وات قدرت داره و یه دونه تیوب هم توی این امپ به کار رفته برای شاید بهتر شبیه سازی کردن صدای امپایی که قرار مدلشون بکنه. من این امپو حوالی $250 خریدم و نسبت به امپای تیوب که قیمتای خیلی بالاتری رو دارن شاید یه امپ ارزون محسوب میشه و اگه بخوایم با همین قدرت یه امپ تیوب بخریم قیمتش 100% از $1000 بیشتر میشه و حتی توی امپای مدلینگ هم یه امپ متوسط محسوب میشه، یعنی قیمتش خیلی بالا نیست، اگرچه من صداشو خیلی دوست دارم به خاطر اینکه خیلی قشنگ امپا رو مدل میکنه، یعنی توی امپای مدلینگ جزء یه امپ خوب محسوب میشه. نکته‌ای که من بر حسب تجربه بهش رسیدم اینه که پدال‌های اووردرایو و دیستورشن چندان میانه خوبی با امپای کلین ندارن، یعنی اگه امپتون خیلی شفاف و کلین باشه صداش و این پدالا رو بهش وصل بکنید صدایی که خواهید گرفت یه صدای خام خواهد بود. البته خب این سلیقه من هست و ممکنه شما از این صدایی که به دست میارید لذت ببرید و این کاملا طبیعیه، ولی چیزی که من بهش رسیدم اینه که وقتی میخوام این پدال ها رو خصوصا اووردرایو رو میخوام به امپم وصل بکنم یه مقداری به امپم دیستورشن بدم، یعنی یه مقدار منظورم اینه که خیلی مقدار کمی باشه که وقتی شما یه مقداری محکمتر به سیم ها ضربه میزنید یا بلندتر مینوازید صداتون دیستورت بشه.
یه اصطلاح دیگه هست بهش میگن که کرنک، یه مقداری امپمون رو کرنک بکنیم. این باعث میشه وقتی شما این پدال ها رو بهش وصل میکنید، خصوصا اووردرایو، کاری که اووردرایو میکنه اینه که به امپتون فشار میاره، اون مقدار دیستورشن رو افزایش میده و همچنین رنگامیزیش میکنه. یعنی کاری که دقیقا قراره پدال اووردرایو برای ما انجام بده. پس کاری که من قرار انجام بدم تو این ویدیو اینه که یک بار این پدال اووردرایوم رو به امپ کلین وصل بکنم و یک بار هم یه مقداری امپم رو کرنک بکنم، ببینیم که نهایتاً صدا چجوری خواهد بود و قضاوت رو بذاریم به عهده گوش شما. خب همونجوری که تو این تصویر میبینید من تنظیمات امپلیفایرم رو براتون به نمایش گذاشتم. قابل ذکر هست این نکته که من توی مدلینگ امپ ها امپ فندر سوپر ریورب رو انتخاب کردم که یه امپ با هدروم بالاست و کلین هست این امپ و تا وقتی گین رو خیلی افزایش ندیم ما صدای کلینی خواهیم داشت. همونجوری که اینجا میبینید 2 تا ناب داریم یا 2 تا حالا پیچ داریم اینجا که روی اولی نوشته شده گین، روی دومی نوشته شده ولوم. یه ناب یا پیچ دیگه هم اینجا داریم که روش نوشته مستر. این مستر ولوم هست. تفاوتش با اون ولومی که اونجا میبینید اینه که اون ولوم اولی صدای گیتار ما رو تو پری امپ افزایش میده، یعنی گیتار ما اومده گین رو گرفته و بعدش ما میخوایم صداش افزایش بدیم. منتها این مستر ولوم صدای کلی گیتار ما که دیگه در پروسه این امپ وارد شده و خارج شده و این مستر ولوم سر خروجی سیگنال گیتار ما قرار میگیره. یعنی تمام این افکت هایی که اینجا میبینید با صدای این ولوم افزایش پیدا میکنه. یعنی کل صدای گیتار که تحت این افکت ها، حالا هر چیزی که اینجا میبینید، در نهایت خروجی اون سیگنال میرسه به این مستر ولوم و این کلیت صدای سیگنال گیتار ما رو افزایش میده. ولی اینجا ما فقط ولوم پری امپ ما رو افزایش میدیم، یعنی صدای ورودی گیتارمون رو افزایش میدیم. پس این 2 تا ناب برای ما قرار کار کلین کردن و دیسورت کردن رو برای ما انجام بدن. وقتی ما گین رو کاهش میدیم صدای گیتار کاهش پیدا میکنه. تو خیلی از امپ ها این 2 تا نابی که اینجا میبینید این 2 تاشون یکی هستن، همون گین هستن. یعنی شما با افزایش گین صدای ولوم گیتارتون طبیعتا افزایش پیدا میکنه و با کاهشش هم کاهش پیدا میکنه. منتها اینجا ما یه ولوم هم در کنارش داریم. حالا کاری که من انجام دادم ولوم رو باز کردم و گین رو کاهش دادم. گین اگه کوچکترین حالتش رو 0 در نظر بگیریم و بیشترین حالتش رو 10 در نظر بگیریم، الان گین من تقریبا روی 1 یا الی مثلا 2 اینا هستش. ولوم هم تا آخر باز کردم. مستر ولوم هم رو کار ندارم. مستر ولوم هم صدای نهایی گیتارم هستش. توی این امپ یک ناب هست اینجا که میزان ولتاژ وات امپ رو نشون میده. شما میتونید امپتون رو واتجش رو افزایش بدید، یعنی از حالا 1 وات تا 120 وات میتونید این امپ رو قدرتش رو کاهش افزایش بدید. میدونید که با کاهش میزان وات یا قدرت آمپلیفایر هدروم ما کاهش پیدا میکنه. حالا بعداً اگر مایل باشید در مورد هدروم هم یه بخشی رو خواهیم داشت. یعنی به عبارت دیگه میشه گفت که هرچی هدروم میاد پایینتر صدای سیگنال گیتار ما زودتر دیسورت میشه و من این رو خیلی پایین در نظر گرفتم، هولوش 15 در نظر گرفتم. یعنی امپم رو به عنوان امپ 15 وات مورد استفاده قرار میدم که لازم نباشه گینو برای داشتن صدای دیسورت خیلی ببریم بالا، چون گفتم امپ مدلی هم که انتخاب کردم این امپ کلین هست. خب حالا صدای این کلین، میبینید که پدال من هنوز خاموش هست. صدای کلین این امپ رو میشنویم. میبینید که کامل صداش کلین هست. خب
من رو حالت بعدی هم این رو قرار میدم. ببینید من گین رو افزایش میدم، اینجا میبرم رو هولوش 4 و ولوم رو طبیعتا باید بیارم پایین چون صداش خیلی بلند میشه و ولوم هم میذارم اینجا. حالا ببینید صدای گیتار من از نظر ولوم چندان کاهش و افزایش پیدا نمیکنه، مونتا یه مقدار دیسورت میشه چون گین رو ما افزایش دادیم. همونطور که میشنوید یه مقدار خیلی کمی ما دیستورشن به صدای گیتارمون دادیم. پس ما 2 تا تنظیم خواهیم داشت. یکی که توش صدای گیتار ما کلین هست، گین ما حوالی هولوش 1 الی 2 هست و صدا کاملا کلین، و توی تنظیمات شماره 2 گین ما میره بالا روی 4 قرار میگیره و صدای ما یه مقداری دیستورت میشه. خب حالا این 2 تا تنظیم رو من تصویرش رو پایین تصویر خودم قرار خواهم داد که هر بار که من تنظیمات رو عوض میکنم شما بتونید تنظیمات رو روی تصویر ببینید. و بعد امتحان میکنیم، پدال رو روشن خواهیم کرد و خواهیم دید که کدوم یک از این صداها حالا گوش‌نوازتر خواهند بود.